زمستان 2024 در فرودگاه نظامی دمشق، زنی 49 ساله همراه با همسر و 3 فرزندش سوار هواپیمایی شد که مقصدش مسکو بود. صدای انفجارها از دوردست به گوش می رسید و دود سیاه از گوشه و کنار پایتخت به آسمان برمیخاست. این پرواز پایان داستان شگفت‌انگیز زنی بود که روزگاری رسانه‌های غربی او را امید اصلاحات در سوریه می‌دانستند. اسما اسد، دختر یک پزشک سوری بریتانیایی که در بهترین مدارس لندن تحصیل کرده و در معتبرترین بانک‌های سرمایه‌گذاری اروپا کار می‌کرد، هرگز تصور نمی‌کرد روزی در چنین موقعیتی قرار بگیرد. او که زمانی رویای تبدیل دمشق به دبی خاورمیانه را در سر می‌پروراند و با چهره‌های مشهور جهان دیدار می‌کرد، حالا باید به عنوان یک پناهنده سیاسی به روسیه می‌رفت. داستان اسما روایت تحول شگفت‌انگیز دختری است که مسیری غیرمعمول را از راهروهای شیشه‌ای بانک‌های لندن تا کاخ ریاست جمهوری سوریه و از آنجا تا تبعید در مسکو طی کرد. در طول بیش از 2 دهه او توانست بر مخالفت‌های خانواده سنتی همسرش غلبه کند، از بیماری سرطان جان سالم به در برد، امپراتوری اقتصادی خود را بسازد و در نهایت شاهد فروپاشی همه آنچه ساخته بود باشد. این ویدیو روایت سفری است از امید به ناامیدی، از جاه طلبی‌های اصلاح طلبانه تا واقعیت‌های تلخ قدرت در خاورمیانه و از شکوه تا سقوط. این ویدیو داستان زندگی اسما اسد است. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. در سال 1975 در محله اکتون لندن، در خانه‌ای که امروز با درختان بیبرگ زمستانی احاطه شده و قیمتش به بیش از 600,000 پوند میرسد، دختری به دنیا آمد که سرنوشتش با تاریخ خاورمیانه گره خورد. اسما الاخرس در خانواده‌ای متولد شد که نماد موفقیت مهاجران سوری در بریتانیا بود. پدرش فاز الاخرس متخصص قلب سرشناسی بود که در بیمارستان خصوصی کرامول طبابت می‌کرد و مادرش سحر به عنوان دیپلمات در سفارت سوریه مشغول به کار بود. خانواده الاخرس مانند بسیاری از سوری‌های مهاجر مسلمانان سنی مذهبی بودند که در دهه 1970 برای دستیابی به فرصت‌های بهتر راهی لندن شده بودند. این درست همان زمانی بود که در سوریه حافظ اسد از اقلیت علوی قدرت را به دست گرفته بود. خانواده اسما علیرغم زندگی در غرب به سنت‌های خود پایبند ماندند. پدرش همواره در نماز جمعه حاضر می‌شد و مادرش تا پیش از ازدواج اسما حجاب خود را حفظ کرده بود. دوستان خانوادگی محیط خانه اسما را از نظر فرهنگی محافظه‌کار توصیف می‌کنند، اما این محافظه‌کاری مانع از پیشرفت و موفقیت‌های تحصیلی او نشد. در مدرسه ابتدایی محلی وابسته به کلیسای انگلستان همه او را به نام اما می‌شناختند. یکی از همسایگان به یاد می‌آورد که به سختی می‌شد تشخیص داد او یک سوری است. این دوگانگی فرهنگی، پیوند میان سنت‌های شرقی و زندگی غربی، بعدها به یکی از ویژگی‌های برجسته شخصیت اسما تبدیل شد. مسیر تحصیلی اسما نشان از استعداد و جاه طلبی‌های او داشت. او به کوینز کالج راه یافت، یکی از قدیمی‌ترین و معتبرترین مدارس خصوصی دخترانه بریتانیا که در نزدیکی مطب خصوصی پدرش در خیابان هارلی قرار داشت. شهریه سالانه این مدرسه نزدیک به 9,000 پوند بود، رقمی که نشان از وضعیت مالی مطلوب خانواده داشت. او در این مدرسه نخبه پایه‌های موفقیت‌های آکادمیک بعدی خود را بنا نهاد. در دانشگاه کینز کالج لندن اسما در رشته‌های علوم کامپیوتر و ادبیات فرانسه تحصیل کرد. هم دوستان و هم مخالفان بعدیش او را دانشجویی باهوش و سخت‌کوش به یاد می‌آورند. جالب اینجاست که هیچ کس به یاد نمی آورد که او در آن دوران علاقه خاصی به مسائل خاورمیانه نشان داده باشد.
سفرهای او به دمشق برای دیدار با خویشاوندان بیشتر به گذراندن وقت در کنار استخر هتل شرایتون می‌گذشت تا درگیری با مسائل سیاسی و اجتماعی سوریه. پس از فارغ التحصیلی در سال 1996 اسما مسیر حرفه‌ای خود را در بانکداری آغاز کرد. او در بانک‌های معتبری چون دویچه بانک و جی پی مورگان مشغول به کار شد. در جی پی مورگان مدیران ارشد او را فردی مؤدب و مطیع توصیف می‌کردند که با کت شلوارهای رسمی سیاه و سفید در محل کار حاضر می‌شد. او در حوزه ادغام و تملیک تخصص داشت، تجربه‌ای که بعدها در مدیریت اقتصادی سوریه به کارش آمد. علیرغم درآمد قابل توجهش در بانکداری، اسما همچنان با والدینش زندگی می‌کرد. این تصمیم شاید نشان از پایبندی او به ارزش‌های خانوادگی و سنتی داشت. در این دوران او حتی با یک بانکدار قرار ملاقات داشت و پیشنهاد ازدواج هم دریافت کرد، اما سرنوشت مسیر دیگری برای او رقم زده بود. سحر مادر اسما برای دخترش نقشه‌های بزرگتری در سر داشت. عموی بزرگ او به حافظ اسد کمک کرده بود تا قدرت را به دست گیرد. سحر از این ارتباط برای استخدام در سفارت سوریه در لندن استفاده کرد. این ارتباطات زمینه‌ساز آشنایی بشار و اسما شدند. در سال 2000 زمانی که حافظ اسد رئیس جمهور قدرتمند سوریه درگذشت، پسرش بشار در آستانه به دست گرفتن قدرت بود. بشار که برخلاف برادر بزرگترش باسل علاقه‌ای به سیاست و نظامیگری نداشت، در لندن چشم پزشکی می‌خواند. استاد او ادموند شولنبرگ به یاد می‌آورد که بشار در تخلیه کیست مهارت داشت. او جوانی وقت شناس و سخت کوش بود که چای سبز می نوشید، در شهر پرسه می زد و به موسیقی فیل کالینز علاقه داشت. برخلاف پدرش که با لهجه دهقانان سوری صحبت می کرد، بشار لحنی ظریف مشابه نخبگان دمشقی داشت. سرنوشت بشار با مرگ غم‌انگیز برادرش باسل در سال 1994 تغییر کرد. باسل که به خودروهای سرعتی علاقه داشت، در یک سانحه رانندگی با مرسدس بنزش در مسیر فرودگاه دمشق جان باخت. ناگهان مسئولیت خاندان اسد بر دوش بشار افتاد، جوانی که برای رهبری تربیت نشده بود. در همین دوران اسما در جی پی مورگان مشغول به کار بود. آشنایی او با بشار که به واسطه ارتباطات خانوادگی و حضور مادرش در سفارت سوریه شکل گرفت، سرآغاز داستانی شد که هیچ کس پایانش را نمیتوانست پیش بینی کند. در تابستان سال 2000 اسما ناگهان به مدت 3 هفته از محل کارش غیبت کرد. همکارانش نمیدانستند که او در آستانه تغییری بزرگ در زندگیش قرار دارد. ازدواج اسما و بشار در اواخر سال 2000 چنان محرمانه برگزار شد که حتی بولتن‌های خبری سوریه هم از آن خبر نداشتند. انیسه مخلوف مادر بشار که آرزو داشت پسرش با دختری از خاندان علوی ازدواج کند، از این وصلت ناخشنود بود. او می‌خواست خاندان اسد مانند خاندان سعودی در عربستان سلسله‌ای طولانی تشکیل دهد. برخی از اعضای خانواده حتی معتقد بودند ازدواج با یک دختر سنی مذهب ممکن است مشروعیت بشار برای ریاست جمهوری را زیر سوال ببرد. ورود به خاندان اسد برای اسمای جوان که هنوز به زبان عربی تسلط کامل نداشت با چالش‌های فراوان همراه بود. ایمن عبدالنور مشاور پیشین بشار میگوید خاندان اسد از اسما نفرت داشتند و سالها او را در خانه نگه داشتند. به او گفته شده بود که وظیفه‌اش تنها فرزند آوری برای تداوم نسل خاندان اسد است و باید از رسانه‌ها دور بماند. انیسه مخلوف اصرار داشت علیرغم مرگ حافظ اسد لقب بانوی اول برای خودش محفوظ بماند. رسانه‌های دولتی از اسما تنها با عنوان همسر رئیس جمهور یاد می‌کردند و کمتر کسی او را در خیابان‌های دمشق می‌شناخت. با این حال اسما در این دوران سخت وظیفه شناسانه نقش خود را ایفا کرد. او 3 فرزند به دنیا آورد، 2 پسر و 1 دختر و همچنان سبک پوشش ساده و محافظه‌کارانه خود را حفظ کرد. در خانه نیز زندگی نسبتاً ساده‌ای داشت و برخلاف تصور عموم علاقه‌ای به داشتن خدمتکار نشان نمیداد. اما تغییر بزرگ در سال 2005 رخ داد.
ترور رفیق حریری نخست وزیر لبنان و افزایش فشارهای بین المللی بر سوریه معادلات را تغییر داد. بشار که نیاز به بهبود وجهه بین المللی خود داشت به همسر بریتانیاییش رو آورد. او به اسما وعده داد که مادرش را ساکت خواهد کرد و لقب بانوی اول را به او خواهد داد. در آوریل 2005 اسما برای اولین بار در یک رویداد مهم بین المللی یعنی مراسم خاکسپاری پاپ ژان پل دوم در کنار همسرش ظاهر شد. این آغاز دورانی جدید در زندگی او بود، دورانی که قرار بود او را از حاشیه به متن قدرت در سوریه بیاورد. پس از ظهور رسمی اسما در صحنه بین المللی، تحولی چشمگیر در تصویر او رخ داد. آرایشگران به موهایش رسیدند. ناخن‌هایش مانیکور شد و اگرچه او و بشار حلقه ازدواج نداشتند، عقیق‌های سلطنتی به گردن می‌آویختند. دیپلمات‌های سوری می‌گفتند او به خرید کفش علاقه‌مند شده و لباس‌هایش را از بهترین فروشگاه‌های لندن تهیه می‌کند. این تغییر ظاهری بخشی از یک استراتژی گسترده‌تر برای تغییر چهره سوریه در عرصه جهانی بود. اسما که تجربه کار در بانکداری سرمایه‌گذاری داشت، رویای تبدیل دمشق به دبی منطقه را در سر می‌پروراند. پناهگاهی مالیاتی عاری از کنترل‌های سختگیرانه مالی. او شوهرش را با اصطلاحات مالی آشنا کرد و برای باز شدن بخش بانکی به روی شرکت‌های خصوصی و خارجی تلاش کرد. یک شرکت روابط عمومی بریتانیایی استخدام شد تا به او کمک کند به چهره بین المللی سوریه تبدیل شود. پروژه‌های فرهنگی اسما جاه طلبانه و گسترده بودند. او با موزه لوور همکاری می‌کرد و برای توسعه گردشگری در سوریه برنامه‌ریزی می‌کرد. دیپلمات‌های غربی از ایده‌های اسما استقبال می‌کردند. او توانست نظر اتحادیه اروپا، سازمان ملل، بانک جهانی و قطر را جذب کند و میلیون‌ها دلار برای تأمین مالی چشماندازش به دست آورد. بشار از این روند خوشنود بود و می‌گفت این گونه با افراط‌گرایی از طریق هنر مبارزه می‌کنیم. کمپین روابط عمومی اسما موفقیت آمیز بود. چهره‌های مشهوری چون آنجلیا جولی، براد پیت و استینگ به دمشق آمدند. مقام‌های آمریکایی به ویژه پس از پیروزی اوباما در سال 2008 بازدید از دمشق را آغاز کردند. فرانسوی‌ها از همه گرمتر با این تحولات برخورد می‌کردند. اما اصلاحات اقتصادی اسما با منافع قدرتمندان سوریه از جمله رامی مخلوف پسردایی بشار که بیش از نیمی از اقتصاد سوریه را کنترل می‌کرد در تضاد بود. اسما نتوانست به اندازه کافی صاحبان کسب و کار سوری را به سمت خود جذب کند و آنها تا حد زیادی در حوزه نفوذ مخلوف باقی ماندند. در پی این ناکامی اسما مسیر جدیدی برای گسترش نفوذش پیدا کرد. او به سراغ فعالیت‌های خیریه رفت و تلاش کرد سوری‌های انگلیسی زبان مقیم خارج و مقام‌های سابق سازمان ملل را جذب کند. هدف او ایجاد پلی میان سوریه و جامعه بین‌المللی بود. اوج این دوران طلایی در فوریه 2011 بود، زمانی که مجله ووگ آمریکا مقاله‌ای تحسین‌آمیز درباره او با عنوان گل رز صحرا منتشر کرد. در این مقاله که بعدها از نسخه‌های آنلاین مجله حذف شد، اسما زیبارویی باریک‌اندام و بلند قامت با ذهنی تحلیلی و آموزش دیده توصیف شده بود که با زیرکی، سادگی و در عین حال جذاب لباس می‌پوشد. اما درست زمانی که به نظر می رسید رویای اسما برای مدرنیزه کردن سوریه در حال تحقق است، بهار عربی از راه رسید. در دسامبر 2010 تنها چند روز پس از سخنرانی اسما در آکادمی دیپلماتیک بین المللی پاریس درباره تغییرات مثبت در سوریه، یک سبزی فروش تونسی خود را به آتش کشید و جرقه تحولاتی را زد که سرنوشت خاورمیانه و به تبع آن زندگی اسما را برای همیشه تغییر داد. در فوریه 2011 در شهر درعا چند دانش آموز شعاری روی دیوار نوشتند: دکتر، نوبت شماست. این اشاره به بشار اسد، رئیس جمهوری بود که زمانی چشم پزشک بود. دستگیری و کتک زدن این دانش آموزان جرقه اعتراضاتی را زد که به سرعت در سراسر سوریه گسترش یافت. در واشنگتن سفیر سوریه به بشار کمک کرد تا سخنرانی برای اعلام اصلاحات جدید آماده کند، اما بشار مسیر دیگری را برگزید.
او اعلام کرد که سوریه با یک توطئه بزرگ روبروست و فیلم‌های تیراندازی نیروهای امنیتی به معترضان را اطلاعات جعلی خواند. در این شرایط بحرانی، اسما که تا آن زمان نماد اصلاحات و مدرنیته در سوریه بود، در موقعیت دشوار قرار گرفت. مراسم افتتاح دوباره موزه ملی و پروژه‌های فرهنگی او یکی پس از دیگری لغو شدند و مشاوران خارجی سوریه را ترک کردند. اسما تقریباً 1 سال پس از آغاز ناآرامی‌ها در فوریه 2012 اولین اظهار نظر عمومی خود را درباره بحران مطرح کرد. او در یادداشتی برای روزنامه تایمز ضمن ابراز همدردی با قربانیان خشونت بر حمایت خود از همسرش تأکید کرد. او نوشت: رئیس جمهور تمام سوریه است، نه فقط یک گروه خاص از سوری‌ها، و من به عنوان بانوی اول از او در این نقش حمایت می‌کنم. در همان سال افشای هزاران ایمیل خصوصی که ادعا می‌شد متعلق به خانواده اسد است، ضربه دیگری به وجهه عمومی اسما وارد کرد. این ایمیل ها که روزنامه گاردین منتشر کرد نشان میداد در حالی که کشور در آتش ناآرامی ها میسوخت، اسما مشغول سفارش کفش های پاشنه بلند 16 سانتی متری بود. اتحادیه اروپا در مارس 2012 او را در فهرست تحریم ها قرار داد. در این دوران شایعات مختلفی درباره موضع اسما در قبال بحران مطرح میشد. برخی می‌گفتند او از مشاهده شدت عمل بشار در سرکوب معترضان وحشت زده شده و خواستار بازگشت به لندن است. گفته میشد تنها به این دلیل در سوریه مانده که حکومت با خروج فرزندانش مخالفت کرده است. اما افرادی که در روزهای اولیه بحران با او صحبت کرده بودند می‌گفتند که او کاملاً به خط رسمی پایبند است و معتقد است قیام یک توطئه خارجی است. اسما بدون ایفای نقش عمومی به زندگی خود در خانه پرداخت. او تا سال 2016 دیگر با رسانه‌های خارجی مصاحبه نکرد. در آن سال در گفتگو با شبکه تلویزیون دولتی روسیه 24 فاش کرد که پیشنهادهایی برای ترک سوریه دریافت کرده، اما آنها را رد کرده است. من از ابتدا اینجا بودم و هرگز به بودن در جای دیگری فکر نکردم. بله، به من پیشنهاد شد که سوریه را ترک کنم. این پیشنهادها شامل تضمین‌هایی برای امنیت و حفاظت از فرزندانم و حتی تأمین مالی بود. اما این تلاشی عمدی برای درهم شکستن اعتماد مردم به رئیس جمهورشان بود. در این دوران اسما تلاش آگاهانه‌ای کرد تا هویت بریتانیایی خود را کمرنگ کند. او آنقدر روی زبان عربیش کار کرد که حتی سوری‌ها دیگر نمی‌توانستند لهجه انگلیسیش را تشخیص دهند. او دیگر آن بانوی اول مدرن و غربی نبود، حالا به یکی از ارکان اصلی نظام تبدیل شده بود. در گذشته انیس مخلوف، مادر بشار اسد، در فوریه 2016 نقطه عطفی در زندگی اسما بود. او قدرتمندترین رقیب خود را در ساختار خانواده اسد از دست داده بود. اما سرنوشت آزمون دیگری برای او در نظر داشت. در سال 2018 اسما به سرطان سینه مبتلا شد. تصاویر او با روسری‌های شیک در حال شیمی درمانی به نمادی از مقاومت تبدیل شد. استعاره‌ای از نبرد همسرش علیه مخالفان. در یک مصاحبه تلویزیونی وقتی مجری به او گفت پیروزی شما بر سرطان را تبریک می‌گویم، اسما با لحنی معنادار پاسخ داد: متشکرم و امیدوارم به زودی پیروزی سوریه را جشن بگیریم. بیماری اسما به جای تضعیف موقعیت او به فرصتی برای تحکیم جایگاهش تبدیل شد. او ریاست دبیرخانه توسعه سوریه را بر عهده گرفت، سازمانی که هماهنگ کننده اصلی عملیات‌های امدادی در کشور بود. اسما با استفاده از ارتباطات خود در سازمان ملل، کنترل دریافت و توزیع کمک‌های بین‌المللی را به دست گرفت. همزمان اسما به یکی از مهمترین بازیگران اقتصادی سوریه تبدیل شد. او شرکت تلفن همراه اماتل را راه اندازی کرد، نامی که یادآور اما، نام دوران کودکیش در لندن بود. شرکت‌های مرتبط با او برنده قراردادهای دولتی برای مدیریت پرداخت‌های کارت هوشمند شدند. خانواده اسما به ویژه پسر عمویش به یکی از برجسته‌ترین گروه‌های اقتصادی سوریه تبدیل شدند. افول قدرت رامی مخلوف، پسردایی بشار که زمانی بیش از نیمی از اقتصاد سوریه را کنترل می‌کرد، فضا را برای گسترش نفوذ اقتصادی اسما فراهم کرد.
اما قدرتگیری اسما تنها به حوزه اقتصادی محدود نمیشد. او با دیدار از خانواده‌های سربازان کشته شده و مدیریت فعالیت‌های خیریه خود را به عنوان چهره دلسوز و مردمی معرفی می‌کرد. در می 2024 زمانی که نهاد ریاست جمهوری سوریه اعلام کرد اسما بار دیگر به سرطان و این بار به سرطان خون مبتلا شده است، او در اوج قدرت خود قرار داشت. این خبر که مستلزم دوره درمانی ویژه و قرنطینه بود، با همدردی گسترده عمومی روبرو شد. اما کمتر کسی می‌دانست که این آخرین پرده از نمایش قدرت او در سوریه خواهد بود. تنها چند ماه بعد با سقوط دمشق به دست مخالفان، داستان 24 ساله حضور او در قدرت به پایانی غیرمنتظره رسید. در زمستان 2024 همه چیز با سرعتی باور نکردنی تغییر کرد. دمشق، شهری که اسما رویای تبدیل آن به مرکز مالی خاورمیانه را در سر می‌پروراند، به دست مخالفان افتاد. کاخهای مجللی که زمانی میزبان ستارگان هالیوود و رهبران جهان بود، حالا شاهد هجوم مردم خشمگین شده بود. حالا تصاویری در رسانه‌ها منتشر می‌شد که زنان سوری به خانه اسما هجوم برده و لباسهای گران قیمت او را برداشته و با خود می‌بردند. دیگر وسایل خانه او نیز ظرف چند ساعت توسط مردم هیجان زده به خانه‌های خود برده شد. در خیابان‌های شهر مردم کیسه‌های پول را از بانک مرکزی بیرون می‌کشیدند و تصاویر خانواده اسد یکی پس از دیگری از دیوارها پایین کشیده می‌شد. اسما اسد حالا باید به دنبال پناهگاهی امن می‌گشت. در این روزهای پرآشوب و قبل از آن که دمشق به دست مخالفان سقوط کند، خانواده اسد مجبور به تصمیمی شد که پیشتر حتی تصورش را هم نمی‌کردند. اسما که زمانی پیشنهادهای خروج از سوریه را با غرور رد می‌کرد و می‌گفت من از ابتدا اینجا بودم، حالا باید راه فرار را در پیش می‌گرفت. روسیه متحد دیرینه سوریه مقصد نهایی خانواده اسد شد. تنها چند روز مانده به 24مین سالگرد ازدواجشان، اسما و بشار در شرایطی بسیار متفاوت از آنچه تصور می‌کردند، این بار در تبعید به سر می‌بردند. حالا در لندن، خانه مجلل والدین اسما در محله نورس اکشن با پنجره‌های سفید ادواردی و نمای سنگی قهوه‌ای خالی از سکنه شده است. پدر و مادر اسما نیز به روسیه رفتند. موقت یا برای همیشه معلوم نیست. یک مغازه‌دار سوری در همسایگی آنها به خبرنگاران میگوید فواز الاخرز حدود 10 روز پیش اینجا بود. گفت میخواهد مدتی به خارج برود. همسرش قبلا رفته بود. حالا در این خیابان درختی که پاییز برگهایش را ریخته، خانه‌ای قرار دارد که زمانی آغازگر داستانی شگفت‌انگیز بود. این پایان غیر منتظره برای زنی است که مسیری استثنایی را طی کرده بود. از زندگی در لندن تا حضور در دمشق به عنوان بانوی اول، او حالا باید در مسکو دور از وطنش زندگی جدیدی را آغاز کند. 3 فرزندش که بین 19 تا 23 سال دارند و در سوریه بزرگ شدند، حالا باید با واقعیتی کاملا جدید روبرو شوند. خانواده‌ای که اکنون باید به حمایت روسیه چشم بدوزند. برای اسما که عمری را صرف ساختن تصویری مدرن از خود و کشورش کرده بود، این پناهندگی به روسیه پایانی تلخ برای رؤیایی بزرگ بود. این هم داستان زندگی اسما اسد، بانوی اول سابق سوریه. نظر شما درباره اسما و زندگیش چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. اگر هم از این ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید و به اشتراک بگذارید. اگر هم تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله رو هم بزنید تا از ویدیوهای بعدی ما هم با خبر شوید.